هشدار: مواردی که در این کانال راجبش صحبت میشه و به بررسی اون میپردازیم مناسب افراد زیر 21 سال نیست. خواهشاً این رو رعایت بکنید و امیدوار هستم که مطالب مفید فایده باشه. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. طبق معمول قراره بررسی بکنیم روابط عاطفی، انسانی، جنسی و اجتماعی بین آدم ها رو. امیدوار هستم که از مطالب خوشتون بیاد، اونها رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. سپاسگزارم. در ادامه مبحثی که در اپیزودهای قبلی راجبش صحبت کردم، باید یک موضوع رو اضافه بکنم. ببینید، زمانی که آدم‌ها از زندگی مشترک خودشون خسته میشن، سیر میشن و یا دیگه تمایلی نسبت به شریک جنسی و عاطفی و زندگی خودشون ندارن، طبیعتاً جذب آدم‌های دیگه‌ای میشن که اونها رو مورد توجه و احترام بیشتری قرار میده. پس باید حواسمون باشه که چه کسانی رو وارد دایره افراد نزدیک زندگیمون میکنیم و یا هدف از ارتباط برقرار کردن با جنس مخالف در این سطح از زندگیمون که بسیار لغزنده است، چه عواقبی رو ممکنه برای ما داشته باشه. خب وقتی که ما راجع به یک رابطه سرد صحبت میکنیم، طبیعتاً باید از اون زندگی سالیان سال گذشته باشه. یعنی خانم و آقا به یک سنی رسیده باشن که طبیعتاً فرزندانشون بزرگ شدن و خودشون در میان سالی هستن. معمولاً آقایون جذب خانم‌ها و دخترهای کم سن و سال و جوانتر از خودشون میشن و خانم‌ها معمولاً جذب پسرهای جوان. خب این ویژگی و جذابیت برای هر دوشون به نوعی خاص هستش که علاوه بر این که بتونن با اونها جوونی رو مجدد تجربه بکنن و حس سرزندگی رو داشته باشن، از خطرات بسیار زیادی هم ممکنه برخوردار باشه. وقتی یک مرد دنبال یک دختر جوان و یک زن جوان میره برای اینکه بتونه یک رابطه عاشقانه یا عاطفی یا حتی جنسی رو باهاش داشته باشه، طبیعتاً باید در مورد اون آدم هزینه هایی هم بکنه، وگرنه هیچ دختر جوونی بنا به اصول کلی جذب یک مرد متأهل با شرایط روحی خاص نمیشه، مگر اینکه از جانب اون منتفع بشه و به اون نیازها و اون نداشته هاش برسه. خب طبیعتاً این مرد باید سرویس آنچنانی رو در اختیار این دختر قرار بده تا اون هم تمکین بکنه و خودش رو مشتاق به ادامه این ارتباط قرار بده. اما این رو باید داشته باشید که شما نمیتونید طبیعتاً اون سطح از کنترلگری رو به روی اون دختر جوان داشته باشید. طبیعتاً اون از آزادی‌های خودش برخورداره، طبیعتاً راجع به خیلی از مسائل به شما توضیح نمیده و خیلی مواقع ممکنه به شما اصلا تمکین نکنه تا خواسته ای از اون برآورده بکنید تا در قبال اون خودش رو در اختیار شما قرار بده. پس نهایتاً ما داریم یک دور باطل رو میزنیم و در نهایت به نقطه شروع کار میرسیم و باید این سرویس ها رو بدید تا مورد توجه و احترام قرار بگیرید. خب دختری که میاد با یه آدمی که حدود 20 30 یا 40 سال از خودش بزرگتر ارتباط برقرار میکنه، طبیعتاً از ویژگی ها و شرایط ظاهری شما خیلی لذت نبرده، پس دنبال موقعیت شماست. پس اگر کسی به شما در این رابطه ابراز علاقه غیر متعارف کرد، این رو به عنوان یک زنگ خطر و هشدار بدونید که هر چقدر ابراز علاقه اون بیشتر باشه، دنبال سودجویی و منفعت بیشتریه. علاوه بر این که اون در زندگی شخصی خودش ممکنه رابطه عاطفی ثابت خودش رو داشته باشه و صرفاً با شما وارد رابطه‌ای بشه که بتونه در کنار شما به نداشته‌هاش برسه، خواسته‌هاش رو برآورده کنه و با شما یک لذت کوتاه مدتی رو برده باشه. برای خانم‌ها هم همینطوره. یعنی مطمئناً جذابیت یک پسر جوان برای یک زن میان سال صرفاً از نظر قوای جنسیه و توانی که اون پسر داره و میتونه نیازهای جنسی اون زن رو برآورده بکنه. خب طبیعتاً یک پسر جوان قدرتمنده، میتونه بارها اون زن رو از نظر جسمی و جنسی و روحی ارضا بکنه و طبیعتاً یک زن بالغ با تجربه رابطه 20 ساله با همسرش
امروز تشنه یک رابطه متفاوته. پس میخواد وارد یک رابطه‌ای بشه که یک پسر جوان رو به سمت خودش جذب بکنه، سرویس های ویژه و اسپشیالی رو برای اون آدم به وجود بیاره تا اون هم بتونه اون شخص جوان رو در کنار خودش حفظ بکنه. خب ما در اینجا با یک شرایط یکسان مواجهیم. یعنی برای خانم و برای آقا همیشه آدم‌های جوان‌تر جذاب‌ترن و برای اینکه بتونن از اون جوونی و از اون تراوت و تازگی اونها بهره مند بشن، باید سرویس‌های مالی زیادی رو در اختیارشون قرار بدن. پس باید به این نکته توجه بکنیم که اگر از زندگی مشترک خودمون خسته شدیم و اینکه بخوایم وارد یک تجربه متفاوت تر بشیم، علاوه بر اینکه روح خودمون رو از دست میدیم، اثرات منفی بسیار زیادی هم به روی شخصیت خود ما خواهد داشت. چون زمانی که اون جوان بعد از مدتی از شما خسته بشه و یا دیگه علاقه‌مندی به ارتباط با شما نداشته باشه یا به اندازه کافی از شما سرویس مالی گرفته باشه، طبیعتاً شما رو رها میکنه. آدم‌هایی که در میانسالی قرار دارن از نظر عاطفی انسان‌های بسیار حساسی هستند. یعنی یک زن یا یک مرد میانسال طبیعتاً از نظر روحی احساس میکنه که یک جوان 18-20 ساله است، ولی از نظر توان بدنی یک انسانیه که خب طبیعتاً اون تراوت و تازگی رو نداره. خب پس وقتی که بعد از یک مدتی خودش مورد سوء استفاده قرار میگیره، اون وقتی که طرف مقابلش که یک جوان هستش اون رو کنار میذاره و به روال عادی زندگی خودش میپردازه و در نهایت اون زن یا اون مرد هستن که هم از نظر عاطفی درگیر شدن، هم تجربه متفاوتی رو نسبت به یک زندگی مشترک تکراری داشتن و تازه با بخش‌های بسیار ناشناخته‌ای از روابط جنسی نو آشنا شدن. ببینید خانم‌ها و آقایونی که در میانسالی هستن اغلب به صورت سنتی ازدواج کردن و یا رابطه خیلی سطحی و مشخصی داشتن. یعنی از نظر سکشوال یک تعریف مشخصی وجود داشته و اصطلاحاً به قول امروزی ها تجربیات متفاوتی بابت پوزیشن های مختلف نداشتن. ولی وقتی که وارد یک ارتباط با یک پسر جوان یا یک دختر جوان میشن، سکس و رابطه جنسی متعددی رو تجربه کردن، با پوزیشن های متفاوتی آشنا هستن، پس شما رو به یک لذت جدیدی از رابطه جنسی میکشونن. خب وقتی که اون ارتباط قطع میشه، شما میگم با یک رابطه ناشناخته آشنا شدید که دوست دارید باز هم تجربهش بکنید. اما برای اینکه امکانات و امتیازاتی که در زندگی مشترکتون رو دارید رو از دست ندید، سعی میکنید کیان خانواده‌تون رو حتی به ظاهر هم که شده حفظ بکنید. حتی برای اینکه از اون موقعیت مالی و اجتماعی همچنان برخوردار باشید، در کنار همسرتون بمونید و یا برای صلاح و برای آینده فرزندانتون ترجیح میدید که در کنار هم باشید. اما حقیقت پنهان رابطه شما چیزی نیستش که خودتون دارید به دیگران نشون میدید، چون مرد برای خودش و زن برای خودش در ارتباطات متفاوتی قرار داره. فرزندان هم از این موضوع آگاهند. یعنی هر چقدر ما سعی بکنیم پنهانکاری داشته باشیم، اما وقتی که میبینن مادرشون یا پدرشون با یک حس رضایتمندی که تا امروز در اونها ندیدن، با یک شعف خاص به خونه برمیگردن، اونها هم کمابیش متوجه میشن که خب طبیعتا اینها دارن چیز جدیدی رو تجربه میکنن که تا امروز براشون ناشناخته بوده. خب اونها هم متوجه میشن و بعد مورد قضاوت قرارتون میدن که آیا پدر و مادر من دارن چه کاری انجام میدن. پس بذارید که این رو به شما خیلی شفاف بگم، شما علاوه بر اینکه دارین جسم و روح خودتون رو نابود میکنید، آینده فرزندانتون هم میتونید به مخاطره بکشونید. ببینید علت این که میگم ممکنه به مشکلات جسمی برخورد بکنید این هستش که وقتی شما با یک آدم جوان در ارتباط هستید، طبیعتاً اون آدم هم علاوه بر این که با شما هست، طبیعتاً با افراد دیگه‌ای هم سر و کار داره و ممکنه درگیر بیماری‌های مقاربتی پنهانی بشه که در ظاهرش خیلی چیزی رو نشون نده. یعنی مثلا مثل بیماری HPV یا زگیل تناسلی ظاهر مشخصه‌ای نداشته باشه که به شما این آلارم رو بده که این آدم درگیر بیماریه.
و هزاران بیماری پنهان رو میتونه به شما منتقل بکنه. خب طبیعتاً بعد از یه مدتی خدای نکرده شما درگیر بیماری هایی میشید که علاوه بر اینکه هیچ لذتی از اون رابطه جنسی در دراز مدت نبردید، باید با عواقب این نوع بیماری ها هم دست به گریبان بشید و برای مدت های مدیدی با اونها سر کله بزنید. پس به این نتیجه میرسیم که شما برای داشتن یک لذت متفاوت و یک تجربه جدید هم کیان خانواده‌تون رو از دست دادید، هم ممکنه خدای نکرده درگیر بیماری‌های خاص بشید و هم اینکه مورد قضاوت فرزندانتون قرار بگیرید و یا حتی بدتر از اون هستش که فرزندان هم بخوان رویه و راه شما رو در پی بگیرن و اونها هم کنجکاو بشن که شما بر سر چه چیزی هستش که انقدر متفاوت شدید، انقدر خوشحالید و انقدر احساس جوونی میکنید. چون برای همه ما ممکنه این احساس به وجود بیاد که بخوایم به ناشناخته ها ورود پیدا بکنیم و تجربهش بکنیم، فارغ از این که بدونیم عواقب اون رابطه چی هستش. خب گاهی وقتا ما درگیر آدم‌های بیمار و آزارگر میشیم. یعنی آدم‌هایی که با ما وارد رابطه میشن، از ما سوء استفاده میکنن، با ما به شکل تحقیرآمیزی برخورد میکنن، اما به واسطه اینکه متأهل هستید، اون وقت شروع میکنن به سوء استفاده های بیشتر. یعنی سعی میکنن از شما آتوهایی رو داشته باشن که اونها رو ابزار فشاری قرار بدن تا به مقاصد بیشتری از شما برسن. ممکنه شما رو درگیر روابط چنگانه بکنن برای اینکه لذت بیشتری رو خودشون تجربه بکنن و این امکان رو با پارتنر خودشون، با دوست دختر خودشون نداشته باشن، ولی میبینن که شما الان در چنگ اونها هستید و شما رو مجبور میکنن به تمکین کارهایی که هرگز در مخیلتون نمی گنجیده. خب باید حواسمون باشه که اینجور آدم‌ها بسیار زیاد هستن. علاوه بر اینکه از شما سوء استفاده مالی و عاطفی میکنن، ممکنه از نظر روانی هم شما رو به چالش بکشن و برای شما چالش‌هایی رو به وجود بیارن که هرگز تصور نمی‌کردید که روزی در این موقعیت قرار بگیرید. همیشه ما ایرانی‌ها فکر می‌کنیم که مرگ برای همسایه است و این اتفاقات برای ما اتفاق نمی‌افته. اما حقیقت موضوع این هستش که خطرات برای همه ما وجود داره. حالا آدم‌هایی هم هستن که از نظر روانی شما رو دستکاری می‌کنن. یعنی وارد زندگی شما میشن، به شما نزدیک میشن، بعد یه احساس مالکانه‌ای نسبت به شما پیدا میکنن. یعنی میخوان تمام روابط زندگی شما رو کنترل بکنن، اعمال نظر بکنن، شما رو از نظر روحی آزار بدن و در نهایت هم خودشون رو محق بدونن. میگن چون اگر با من رابطه داشتی دیگه با همسرت نباید هیچ گونه ارتباطی داشته باشی. اصلا چرا اون آدم در خونه داره با تو زندگی میکنه؟ و گاهی پا رو فراتر میذارن و برخوردهای فیزیکی و غیر معقول هم ممکنه اتفاق بیفته. خب این دست آدم‌های بیمار خودشون رو خیلی زود میتونن نشون بدن. یعنی شما میتونید با تکنیک‌های بسیار ساده جرقه‌ای به اونها بزنید و ببینید سطح انفجار اونها در چه شرایطیه. وقتی که آدم‌ها زود از کوره در برن و عصبانیتشون رو بروز بدن، مطمئن باشید این آدم‌های خطرناکی هستن که رفتارهای بسیار عجیبی و غیر قابل پیش بینی میتونن از خودشون نشون بدن. پس باید دقت بکنیم که چه آدم‌هایی رو داریم بابت چه چیزهایی به زندگیمون وارد میکنیم، داریم به چه خطرات و ریسک‌هایی میپردازیم و منتظر عواقب بعدش باشیم. پس اینو مطمئن باشید که هر چیزی در جهان اتفاق میفته، هر عملی یک عکس‌العمل داره. طبیعتاً ما نمیتونیم کارهایی رو انجام بدیم و لذت‌هایی رو ببریم و تجربه بکنیم ولی عواقب اون گریبان ما رو نگیره. این رو یادتون باشه که همه چیز در جهان کارمایی داره و همه چیز به شما برمیگرده. و اگر خیانت بکنید طبیعتاً خیانت میبینید. پس انتظار نداشته باشید که شما هر طوری که رفتار میکنید عواقب اون کار به شما برنگرده. امیدوار هستم که از هر گونه خطر در امان باشید. حواستون به آدم‌های اطرافتون باشه، به روابطی که دارید شروع میکنید یا درش هستید دقت بیشتری بکنید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز.